من هر چی میخوام با ادب باشم، دهن کثیف خودم رو باز نکنم، شما نمیذارید. هی میرن میگن برنامه ما بیادبیه. بعد میشینن پای برنامه‌های تلویزیون که اصلا شما ببینین چی داره تلویزیون نشون میده. حالا چرا اصلا میگیم خاویار؟ به خاطر اینکه اصلش هست خایبار. ماهی موقعی که میخواد تخم گذاری کنه عین باران در توی آب این تخم گذاری رو انجام میده. خایباره. این تخم‌ها رو داره میده بیرون. آره. بعد از اون واژه فرسوده فرسایش پیدا کرده، خایبار شده خاویار. فکر کن با خانواده نشستی داری تلویزیون میبینی، مامان پای سجاده داره نماز میخونه، بابا هم با عرقگیر داره تخمه میشکونه، همینجوری هم داره تصمیم میچرخونه. تلویزیون یهو در مورد خایه حرف میزنه. به خود ما داشتیم هندونه میخوردیم تا اینو نشون داد، بابام چنگال کرد تو کلیه سمت راستم. گفتم مثلا من چیکار این قضیه‌ام؟ گفت اینا همش تقصیر توئه. حالا ما اینجا در مورد قرمه سبزی و فسنجون حرف میزنیم، به ما میگن بیادب. والا برنامه ما بیشتر آشپزیه. اتفاقا همون اوایل که ما دنبال اسم برنامه بودیم یه سریا اصرار داشتن که اسم برنامه رو بذاریم آخر شب با خایه ها. گفتم آقا خانواده قراره ببینه، ولمون کنید. بعد یه کارشناس پیدا شد توضیح داد، گفت چون فسنجونا قراره مثل بارون بریزه رو قرمه سبزی‌ها، اسم برنامه رو بذار خایه‌وار. گفتم واقعا یه اسم برنامه رو میخوایم بذاریم خایمال، خیال خودمون رو راحت کنیم دیگه. ولی این ویدیوی تلویزیون واقعا عجیب بود. آقا جدی تعارف نکنید، یه خایمایه رو تو تلویزیون در بیارید نشون بدین دیگه. من انتظار داشتم مجری خانوم بپرسه خایه چیه، بعد کارشناس بکشه پایین بگه اینه. نگران نباشید به زودی این اتفاق میفته. ولی خب راست میگه دیگه، خیلی از این کلمات تو ایران اینجوری شده. مثلا خب یه میوه هست که بهش میگن کیوی، اینو دیدین دیگه. خب این فرسایشی شده اسمش شده کیوی، وگرنه خب اولش یه چیزی دیگه بهش میگفتن. حالا درست نیست من اینجا بگم. حالا خایه‌بار خوبه، یه جا هست بهش میگن خایه ناز، میری اونجا میدی خایه‌تو ناز میکنن برات. یا یه سریا هستن بهشون میگن خایه باز، اینایین که تا آدم معروف میبینن میپرن دورشون. این بر اثر فرسایش اسمش شده طرفدار، وگرنه قدیما بهش میگفتن خایه باز. یا یه ساز داریم اصلا به اسم خایه ساز، این شبیه ستاره فقط 2 تا خایه زیرش مثل منگوله آویزونه. تو رو خدا جمع کنید این بساطو. حالا ما سال یه بارم تلویزیون روشن نمی‌کنیم، ما دارید به خدا همینجوری در مورد خایه حرف میزنید تو تلویزیون. این دفعه هر کی به برنامه ما بگه بیادبانه خایه بارش میکنه، یعنی بارش خایه میاد تو صورتش. گفته باشه، جدی دارم میگم، واقعا تو این چیزا من اصلا شوخی ندارم. الو جان مادرم قربونت برم، من جونم چی شده؟ بابا خونه خسروی رو من دید نمیزنم، ولم کن مادر جان. چی شده؟ بابا چیکار کرده؟ خب مغازه زده سر کوچه، خایه مارکت چی میفروشه؟ خایه با طعمای مختلف. مادر جان نکن دور